اپیزود 4 از پادکست انگلیسی با علیرضا معتمد خوش اومدی. اینجا یادگیری در مسیر زندگی اتفاق میفته. اگه توی ترافیکی داری ظرف میشوری، توی تاکسی نشستی یا داری پیاده روی میکنی، درست اومدی. اینجا نه خبری از امتحان و نمره است، نه قراره مچ کسی رو بگیریم. نیازی نیست بی‌نقص باشی. فقط میخوایم قدم به قدم راه بیفتیم. پس هندز فری رو تنظیم کن، شونه‌هات رو رها کن و یه نفس راحت بکش. و اما سوال امروز، آخرین بار کی غذای خونگی درست کردی؟ وقتی خسته‌ای ترجیح میدی بری جلوی گاز آشپزی کنی یا تلفن رو برداری و بگی یه پیتزا لطفاً؟ توی دلت بهش فکر کن. امروز می‌خوایم بریم سراغ 2 دوست به نام‌های پم و مارتین. پم طرفدار سرسخت غذای خونگی و سلامتیه، اما مارتین عاشق رستورانگردی و راحت طلبیه. بریم مکالمه‌شون رو بشنویم. Cooking at home and eating in is great. You can shop at the store, buy the ingredients, and cook healthy food, or make a sandwich at home and save money. But there are usually dishes to wash. Other people prefer to eat out at a restaurant, like me. It's fun to try different kinds of food. But eating out is sometimes expensive. But there aren't any dishes to wash. Do you eat in? Or eat out. خب اگه همه چیزو متوجه نشدی اصلا نگران نباش. حالا میخوایم جمله به جمله بریم جلو، لغت‌ها و گرامرها رو کشف کنیم و ذهنمون رو فعال کنیم. جمله اول. Cooking at home and eating in is great. پم میگه آشپزی تو خونه و غذا خوردن در اون خیلی عالیه. نکته. Cooking at home به معنی در خانه آشپزی کردنه. Eat in یعنی در خانه غذا خوردن. حالا تو بگو، ما امشب در خانه غذا میخوریم. We are eating in tonight. حالا نوبت توه. دیالوگ رو گوش بده و تکرار کن. Cooking at home and eating in is great. جمله دوم. You can shop at the store, buy the ingredients, and cook healthy food, or make a sandwich at home and save money. پم میگه میتونی از فروشگاه خرید کنی، مواد اولیه رو بخری، غذای سالم بپزی یا توی خونه یه ساندویچ درست کنی یا پول پس انداز کنی. نکته. Shop at the stores یعنی خرید کردن از فروشگاه. Ingredients یعنی مواد اولیه غذا. Healthy food یعنی غذای سالم. Make a sandwich یعنی ساندویچ درست کردن. Save money یعنی پول پس انداز کردن. نکته بعدی این که همیشه بعد از can فعل به شکل ساده میاد. You can save money میتونی پول پس انداز کنی. حالا نوبت توه. دیالوگ رو گوش بده و تکرار کن. You can shop at the store, buy the ingredients, and cook healthy food, or make a sandwich at home and save money. جمله بعدی. But there are usually dishes to wash. هم به یه حقیقت تلخ اشاره میکنه و میگه اما معمولا ظرفایی برای شستن وجود داره. نکته. Do the dishes یا wash the dishes به معنی ظرف شستنه. نکته بعدی این که از there are برای اشاره به وجود چند چیز استفاده میکنیم. حالا تو بگو کتاب‌هایی برای خوندن وجود داره. There are books to read. جمله بعدی. Other people prefer to eat out at a restaurant, like me.
مارتین وارد میشه و میگه آدم‌های دیگه ترجیح میدن بیرون توی رستوران غذا بخورن. مثل من. نکته. Eat out یعنی بیرون غذا خوردن. Prefer to do something یعنی ترجیح دادن. توجه کن که بعد از prefer میتونیم از فعل با to استفاده کنیم. مثلا I prefer to eat out. من ترجیح میدم بیرون غذا بخورم. حالا نوبت توه. چطوری میگی من ترجیح میدم چای بنوشم؟ I prefer to drink tea. دیالوگ رو گوش بده و با صدای بلند تکرار کن. Other people prefer to eat out at a restaurant, like me. جمله بعدی. It's fun to try different kinds of food. مارتین میگه امتحان کردن انواع مختلف غذا خیلی کیف میده. نکته. Different kinds of یعنی انواع مختلف چیزی. Try food یعنی تست کردن غذا. نکته بعدی این که ساختار it is و یک صفت یک ساختار فوق‌العاده برای بیان نظره. مثلا It's fun to try new things. امتحان کردن چیزهای جدید خیلی کیف میده. حالا دیالوگ رو گوش کن و تکرار کن. It's fun to try different kinds of food. جمله بعدی. But eating out is sometimes expensive. هم میگه اما بیرون غذا خوردن گاهی گرونه. نکته. Expensive به معنی گرون قیمته. نکته بعدی این که وقتی فعل رو با ing اول جمله بیاریم تبدیل به اسم میشه و نقش فاعل میگیره. بهش در گرامر میگیم اسم مصدر. Eating out یعنی بیرون غذا خوردن. همین الان بدون اینکه خودت متوجه بشی داشتی از ساختار اسم مصدر استفاده میکردی. دیدی چقدر ساده بود؟ حالا دیالوگ رو گوش بده و تکرار کن. But eating out is sometimes expensive. جمله بعدی. But there aren't any dishes to wash. مارتین با لبخند میگه اما هیچ ظرفی برای شستن وجود نداره. دیالوگ رو گوش بده و تکرار کن. But there aren't any dishes to wash. جمله بعدی. Do you eat in? Or eat out. هم و مارتین از شما میپرسن تو توی خونه غذا میخوری یا بیرون؟ رسیدیم به بخش جذاب شادوینگ. اینجا قرار نیست تلفظت مثل یک گوینده آمریکایی بی‌نقص باشه. فقط صدای دیالوگ ها رو بشنو و بلافاصله تکرار کن. قانون ما یادت نره. لازم نیست کامل و بی‌نقص باشه. فقط تکرار کن. حتی اگه اولش مسخره به نظر بیاد، ذهنت داره عادت میکنه. ما نمیخوایم بی‌نقص باشیم. فقط میخوایم راه بیفتیم. آماده ای؟ گوش بده و بلافاصله با صدای بلند تکرار کن. Cooking at home and eating in is great. You can shop at the store, buy the ingredients, and cook healthy food. Or make a sandwich at home and save money. Other people prefer to eat out at a restaurant, like me. It's fun to try different kinds of food. But eating out is sometimes expensive. But there aren't any dishes to wash.
فوق‌العاده بود. و حالا میرسیم به بخش محبوب نیتیو تپ. توی کتاب‌های درسی معمولاً بهتون میگن بگید I eat at home. اما آمریکایی‌ها توی زندگی واقعی از این دو اصطلاح استفاده میکنن. eat in و eat out. اونا خیلی ساده میپرسن Are we eating in or eating out tonight? امشب خونه غذا میخوریم یا میریم بیرون؟ یا وقتی میخوان بگن امشب حوصله آشپزی ندارن بریم بیرون، خیلی راحت میگن Let's eat out tonight. این دوتا فعل کوتاه رو ملکه ذهنت کن تا مکالمت کاملا طبیعی و شبیه نیتیو ها به نظر برسه. الان وقتشه که موفقیت قابل لمس رو حس کنی. الان میخوایم کل دیالوگ رو فقط به زبان انگلیسی پخش کنیم. ببین چقدر راحت تر از دفعه اول متوجه اصطلاحات و جملاتش میشی. Cooking at home and eating in is great. You can shop at the store, buy the ingredients, and cook healthy food, or make a sandwich at home and save money. But there are usually dishes to wash. Other people prefer to eat out at a restaurant, like me. It's fun to try different kinds of food. But eating out is sometimes expensive. But there aren't any dishes to wash. Do you eat in? Or eat out. دیدی؟ دفعه اول شاید مبهم بود، اما الان تمام کلمات برات شفاف شد. این یعنی پیشرفت واقعی. و اما چالش امروز تو برای اینکه از یک شنونده منفعل به یک یادگیرنده فعال تبدیل بشی. امروز موقع نهار یا شام قبل از اینکه غذا بخوری توی ذهنت یا آروم زیر لب این جمله رو بگو. Today I prefer to eat in. امروز ترجیح میدم توی خونه غذا بخورم. یا Today I prefer to eat out. امروز ترجیح میدم بیرون غذا بخورم. فقط همین یک جمله ذهنت رو مجبور میکنه تا از آموخته‌هاش در زندگی واقعی هم استفاده کنه. خب امروز چطور بود؟ به پایان این اپیزود رسیدیم. امروز با هم وارد مکالمه پم و مارتین شدیم، انگلیسی شنیدیم و بدون فشار به مغزمون کلی لغت و ساختار کاربردی رو یاد گرفتیم. اگه حس میکنی همه چیزو کامل متوجه نشدی کاملا طبیعیه. اصلا قرار نیست بار اول همه چیز حفظ بشه. قرارمون اینه که فقط در مسیر یادگیری باشیم. هر روز. حتی 5 دقیقه. چالش 24 ساعته امروز رو جدی بگیر. اگه به متن این پادکست نکات گرامری یا ویدیوهای آموزشی مکمل نیاز داشتی، حتما به صفحه اینستاگرام یا یوتیوب پادکست به نشانی English with معتمد سر بزن. من علیرضا معتمد هستم و اینجا یادگیری در مسیر زندگیه.